سلام. به به، چه خبر؟ خوبی؟ چه خبر؟ میبینم که حوصلت سر رفته، نه؟ خودت چی فکر می‌کنی؟ حالا چطور؟ الان من حوصلت سر رفته؟ داداش برو بابا، یعنی چی؟ بهش این همه زحمت کشیدم. بذار بگم چرا این کارو کردم. یه شعبده بازی برات آوردم، میخوام آینده‌تو پیش بینی کنم. اصلا به ارزششو داره. ارزششو داره. میدونی چقدر وقت گذاشتم؟ ارزششو داره. اون کارتا رو من میشه بدی؟ مرسی. به خدا اگه ارزششو نداشت. اگه ارزششو نداشت. میکنم. اگه ارزش حالا نیاز نبوده این کارو بکنی. داش اصلا اوکی. آقا ببین نگاه کن. من اینجا 5 تا کارت دارم. 1 2 3 4 5. اینجا هم همینطور. خب حالا میخوام 4 تا کارت بردارم بذارم زیر. کلا تو بگو چند تاشو از این دسته بذارم زیر، چند تاشو از این دسته. اعصابت خورد نباشه. بگو چند تا. جمعش باید بشه 4 دیگه. مثلا بگی 1 3. بگو. کلا بین 0 تا 4. آره 0 تا 4 و اون یکیش مکملش موره. 3 تا از این بذارم زیر. 1 2 3. شاید باورت نشه ولی من میدونستم خیلی بگی. باشه آقا باشه، بذار ببینیم چی میشه. 3 تا کارت میخوام بذارم زیر. چند تا؟ 0 3 1 2. چی دوست داری؟ من میدونم میخوای چی بگی. 2 تا داداش. حتی گفتم چی میخوای بگی. 2 تا از این. 2 تا از 1 2. پس از اون یک دیگه. چون جمعش باید بشه 3. خب داش تو همش داری زیرشون رو میبینی. نه اهمیتی به اون نداره. 2 تا کارت. 2 تا چند؟ 0 2 1 1 2 1 3. چی دوست داری؟ یکی کو تاکید کرده. یه نم. 0 0 که نمیشه. 0 2 گولت داشت. 0 2 باش. پس به این دسته میذارم. 2 تا از این میذارم زیر. خب آقا یه کارت. یک از این دسته یا از این دسته؟ من میدونم میخوای کدوم میگی. یکی از اینا. میدونستم. نمیدونم. دیگه ببین دیگه. خب این 2 تا کارت مونده. ببین به خدا اگه ایسکام کرده باشی. نه به خدا نه، اگه ایسکام نه. کرده باشی مجبورت میکنم 400 بار 37 بکشی. همون واسه 400 میشه. خیلی خوب. یادم من میدونستم که میخوای همه انتخابات چی باشه. واسه اینا 2 به 2 شد. ایوالد بابا باری کرده. بدون اشتباه. حالا راضی بودی؟ ارزشش داشت؟ ولی نه واقعا ارزشش نداشت ولی قشنگ بود. قشنگ. ولی واقعا فکر کنم میخوای ایسکام کنی. نه ایسکا نیست. یه چیزی جون. حالا چجوری این کار کردی؟ شعبده بازی هیچ وقت نمیگن چجوری انجام بدن. آره ولی به من میگی چون سیاه به همه میگیم. آخر اپیزود میگم بهتون چجوری میتونید اینو انجام بدید. یه لحظه به خدا 37 هم خراب کردی. باید اینو میگم آخر اپیزود میگم. نه جدی خدا. آخر اپیزود میگم. آخر اپیزود. داداش اون تا آخر اپیزود بچه‌ها تا بزن آخرش. من الان باید تا 20 دقیقه وایسم، نیم ساعت وایسم 20 دقیقه وایسا دیگه. همون 20 دقیقه وایسا. لذت بردی از شعبده بازی دیگه؟ نه قطعا. آقا سلام. چطوری؟ سلام. چرا در میزنی وقتی وارد میشی؟ اینا چی میگی؟ هاشم عصبانی شد اونا ریخ اونجا. یعنی چی؟ آقا این ساختمونای ما بود، ایشون ساختمونامون رو خراب کرده. راست میگی. می‌خواستم اون شعبده بازی که مش میشن رو بهش نشون. آقا مچ میشه. قشنگ. آره قشنگ بود. میگم برجات فلان میشه. برنامه چیه؟ برنامه اینه که حقیقتا من میخوام یه انتقامی از شایان بگیرم. برای همین یه سری چیزا رو اینجا آماده کردم. چه انتقامی؟ این علامت توییچه ها، می‌دونستی؟ چه؟ سنگ، کاغذ و قیچی. میدونم این کاغذه و خودش هم کاغذه ولی چیزی که سنگ و کاغذ و قیچی رو داریم. می‌خوایم امروز با هم دیگه یه ذره آینده پیش بینی کنیم. نظرت چیه؟ چون تو داشتی آینده رو پیش بینی می‌کردی، ما اومدیم یه ذره با صدرا آینده پیش بینی کنیم. نظرت آقا ما یه چند تا از این برگه‌ها رو می‌ذاریم اینجا، حالا به موقعش رو یه چیزی نوشته میتونم دست نمیشه. خب بعد آقا صدرا شما چون بزرگتر جمع هستی میتونید 2 تا از اینا رو جاشون عوض کنید. یعنی چی عوض کنید؟ چی میشه تاش؟ اینو اینجوری کنید. متوجه میشی چی 2 میشه؟ تا. آره. خب خیلی خوب. خوب. نه دیگه 2 تا من توییچر همین دوست دارم. همین. یه دونه بود. یه دونه 2 جای تا. آره جای 2 تا. خب حالا به نظرت چقدر میتونستم آینده رو پیش بینی کنم؟ آینده چیه؟ یک سوم. اینو بردار و بخون.
چی میگه؟ شایان بزرگتر از هاشم. نه. این یعنی بزرگتر که باشه. هاشم شایانو میبره. الان میبره. الان میبره. چه چیز جالبه نه؟ خب حالا شایان صدرا رو میبره کاغذ سنگو میبره. و صدرا هم هاشم رو میبره. درود. احسن. ولی این تازه شروعی برای قشنگ من راضیم. یک قوقاست. خوب. یک فقران. چه میخندی؟ آقا شایان، شمایی که دلت از سنگه، دلم از کاغذ سنگ. قبلش از سنگ بود البته. آره. خب اصلا برای همین سنگو بهت دادم. 2 تا رو عوض کن این دفعه، یعنی 2 تا بار این حرکت کارو کن. انجام آره بدم. هم کاری کردم من بکنم. دقیقاً. اصلا میدونی چی بیاره دو بار شد دیگه. من میدونستم میخوای این کارو بکنی. فکر کردی فقط یعنی خودت این میدونی. دقیقا همونونه. We'll see. آقا اینجا رو داشته دقیقا باش. همونه. دقیقا همونه. قشنگ. من که راضیم. خدایی شما راضیم. دوست داشتی اینو؟ زیاد. الان یعنی من اوکی با زیبا اون بود، چیزی که زیبا بهت گفتم. خب آقا صدرای گل گلاب، گل بابونه، بفهم. گل شاد. شما میتونی 3 بار این حرکت رو بزنی. این سنگری دوست دارم. ولی باش. میتونی این کار کنی دوباره سنگی به خود بیفته. ولی این کارو دوست نداشتم. میتونی این کار بکنی. سنگ دلا همیشه. الان تو اینم سنگ پیش بشه. بینی کردی، میشه ببینی؟ هاشم از صدرا میبره. اوکی کاغذ سنگو میزنه، صدرا از شایان هنوز ایمان میبره. نیاوردن. شایان هم هاشمو میبره. هنوز ایمان نیاوردن. سن خب آقا چی؟ عشق کردی؟ نظرت چیه بهتون نگم؟ تمام شد دیگه نمی‌تونیم. تمام شد دیگه. چند تا می‌خواستی بعد انجام بدم؟ قشنگ بود. خب می‌خوایم بدونی حالا چی شد. یه بار دیگه پس بذارید اینا رو بذارید کنار. آقا شما سنگ بودی اولش. شما هم کاغذ بودی. منم قیچی. خب آقا فریدون چیزا برای ما میدی. دست گل درد نکنه. سنگ کاس. یه کوچولو. دست نزن دیگه. خب عینک که شما من هم که سیبیلم. سیبیل هستی. منم که مشخصم. خب ببین ما اولش اینا رو داشتیم درسته؟ سنگ کاغذ قیچی. آره. بعد ببین سنگ کاغذ رو نمیبره. در واقع کاغذ سنگ رو میبره. کاغذ سنگ میبره. بعد قیچی کاغذ رو میبره و سنگ هم قیچی رو میبره. درست؟ آره. حالا وقتی که من بهت گفتم یه بار اینا رو عوض کن چه اتفاقی افتاد؟ این دایره جهتش عوض شد. یعنی چی؟ اینو که اینوری کردی مثلا الان اینو میبره. قبلا از این میباخت. و اینو میبره. الان یعنی صرفا صرفا نیست ما چیکار. آره اصلا مهم نیست. تو هر حرکتی که انجام میدی این جهت دایره عوض میشه. اما اولش اونوری بود، حالا بعد از یه حرکت اینوری شد. حالا دوباره اینوری میشه، بعد دوباره اینوری. کلا کل کاری نمیدونستی ما کدوم عوض میکنیم. اصلا برام مهم آها، نبود. یعنی اولین چیزی که عوض می‌کنیم تو صرفاً چیزشو گذاشته بودی استیت با یه عوض رو گذاشته بودی، دومیه چون 2 تا عوض می‌کردیم خلاص آره. میشد همون استیت قبلی همین میشه، جهت سومی دایره. هم میشه دوباره. خیلی بدیهی. کلا اصلا پس اصلا آینده برام پیش مهم بینی نبود. نکرد، آره. ولی ریاضیاتی صرفا گفتم که که مال منم ریاضیاتی بود. جدی؟ تمام چون آینده رو پیش بینی. خب بچه‌ها من الان که فکر می‌کنم یه دونه پیش بینی آینده براتون دارم. حالا که شما پیش بیار خب بیا. بریم. 4 تا این 5 تا بچه ها قراره یه بازی کنیم. من اینا رو فعلا انداختم بیرون. تو این بازی قراره این برنده شه. بریم ببینیم چه جوری. آقا بگو اینا بیاد تو. بفرمایین. این اپیزود داره فقط عجیب‌تر میشه. پاستیل براتون آوردم دیگه آقا. قرار پاستیل بخوریم. بله. مگه اینا ماشروم نمیگن؟ خب بچه میخوایم یه بازی انجام بدیم که تو این بازی شما همه این پاستیلا رو قرار بخورید الا یه دونش. من میخوام براتون پیش بینی کنم که اون یه دونه آخر سر تو کدوم دسته قرار میگیره. خیلی خوب. حالا چه جوری قرار بخوریم؟ هر بار شما میتونید 2 تا دسته رو انتخاب کنید. یه پاستیل از هر کدومشون بردارید، اگه پاستیل داشت دیگه. یه پاستیل از هر کدومشون بردارید، یکی رو بخورید، اون یکی رو بندازید تو دسته بعدی. یعنی اگه از A و B انتخاب می‌کنی یکیشو میخوری، یکیشو میذاری روسی. خیلی شروع شد. حالا شما. پس ما یه دونه از این برمی‌داریم. چرا این اپیزود واقعا داره عجیب میشه؟ شما قبلا این چی واقعا؟ من نمیشه تو باشی؟
اوکی. نمیشه نخوریم؟ خودش داره میکنه. اون مارشملو رو وقتی کباب میکنن اصلا من نمیدونم چجوری مزه خوب میده. فکر کنم اینا نیستن که کباب میکنن. نمیدونم من بس این چرا بپزمیری شکر نیست؟ نه آشان نمید؟ بچه موقع خوردن چجوری میتونید حرف به طعمش توجه کنید؟ ما بیادبیم. با ادب موقع خوردم. حرف میکنم. میرم اینجا خوشمزه خوشمزه است ولی هر چیزی باید کنیم. داریم به لحظات پایانی شروع نزدیک میشیم. دیابت میگیرم اون چاره خاصی هم نداری نه؟ نداری به نظر نمیاد. خب من میدونستم این میبره. آقا من میدونستم که این قرار پاستیل آخرمون باشه. اون رو کن. پشتش رو نه؟ این چیه؟ رو کن. خب آقا اون چیه؟ اوه قشنگ باری کله قشنگ خیلی زده به حالا رازش چیه؟ راز خاصی که من که میدونم همتون اینجا حالا از تو اومدید هر کی براش ادعای پیش بینی آینده میکنه. واقعا حالم داره از مارشملو بد میشه. آقا اون پاستیلای آزمایشی رو به ما میدین؟ پاستیل آزمایشی هم میدونم. اینجا پاستیل ما زیاد داریم. آقا این چیه؟ این قرار بود تو سر کار بزنی بگیم. این لامپه چیه با لامپه آقا فرید آقا فرید نمیگیری؟ بریم که بهتون توضیح بدم این بازی چجوری انجام شد. تو این بازی توی این دسته 4 تا پاستیل بود، تو این دسته 5 تا، تو این دسته هم 6 تا. برای اینکه من حوصله ندارم این همه پاستیل رو بخورم، تو این دسته 3 تا پاستیل میذارم. قرار بفهمید چی میشم. 3 تا پاستیل. تو این دسته نمیشه محمد 2 تا میذارم، تو این دسته 1 دونه. نکتهش چیه؟ تو قبلی هم این تو 6 تا بود، اینجا 5 تا بود، اینجا 4 تا. این 6 بود. نه 4. چرا اینجا 6 بود؟ این 6 بود و این 4 بود. هر جفتشون زوج بودن. این یکی فرد بود. حالا این دفعه هر جفت اینا فردن، این یکی زوجه. نکتهش چیه؟ شما هر بار که پاستیل میخورید مثلا این دوتا رو برمی‌دارید و به این اضافه میکنید. درسته. چی میشه؟ تو وقتی از این دوتا یه دونه پاستیل برمی‌داری، این تعداد پاستیلاش اگه زوج باشه فرد میشه، اینم زوج باشه فرد میشه، فرد باشه زوج. یعنی زوجیت فردیتشون تغییر میکنه. و وقتی که یه دونه به اون اضافه میکنی زوج بودن و فرد بودن اونم تغییر میکنه. یعنی همشون عوض میشه. آره دیگه. همشون یکی عوض. در انتها کل این پاستیلا توی یه دستن و 2 تا دسته دیگه خالی هن. چون این خالی نبودن که انجام میدادیم دیگه. درست. و وقتی که همشون توی یه دسته باشن چی میشه؟ خب همون دسته میمونه که زوجیتش با اینا فرق میکنه. چون دو تا صفر. چون این 2 تا زوجیتشون همیشه یکسانه دیگه. همیشه ما 2 تا یه شکل داریم، یه دونه اون یکی شکل. که این همیشه فرق قرار تو هم بکنه. آینده رو همیشه پیش بینی. همه اینجا دروغگو داره همیشه ما این آینده برای آدم شارلاتان. خب آقا شایان یه دونه از آقا الان که همش خالی شد من نمیفهمم. باید بریم سراغ آخر برنامه دیگه. مهمون داریم درسته؟ مهمون داریم. چه مهمون؟ به به چه مهمونی بریم بیا. خب سلام خوبی؟ سلام مجدد. چه خبر؟ ما یه مهمون ویژه داریم اینجا، دانشجو ریاضی محض هستن. ریاضی محض چیه؟ همش جبره نه؟ جبر داره، نظریه ها داره، هندسه داره. اثبات نظریه به وجود آمدن آدمو داره. گفتی یه چیزی رو اثبات داشتی می‌کردی یک به اضافه صفر رو اثبات میکنیم که میشه یک. من نمیتونم این کارو اینو بکنم. اثبات میکنیم یک بزرگتر از صفر. پس از رشته راضی؟ خیلی. حله. خب ببینیم این رشته میتونه کمکت کنه 10 میلیون ببری. نه. حالا بذار ببینیم. آقا سلام. چه خبر خوبی؟ خب این مهمون خوب داریم اینجا، آقای امیر سلطانیان. چه خبر؟ میخوای بازی انجام بدی. فقط قبلش تو گفتی وب دیولپر فرانت اند؟ آره فرانت اند دیولپرم. میشه بگی چیه؟ من هیچ ایده‌ای ندارم. آره ببین برای اینکه وابستگی‌ها به هم کمتر بشه بتونیم تو گروه‌های مختلف کار بکنیم صرفاً توی یه هیت بدون دیپندنسی حالا به هزار یکی جای دیگه اومدن
معماری‌های اپلیکیشن‌های وب رو لایه‌ای کردن و حالا یه لایه‌اش میشه لایه فرانت اند که هر چیزیه که ویو با کاربر در تعامل، هر چیزی اونور هست روی فرانت اند دیولپر قراره کارش هر چی که کاربر می‌بینه. آره هر چی کاربر باشه در تعامل. من چیز دیگه‌ای هم هست این وسط. آره مثلا خب یه بخشی هستش کاربر نمیبینه، مثل حالا لاجیکای بک اندی نمیدونم، مثلا شما پرداخت بانکی انجام میدی قطعا یه سری چیزا رو کاربر نمیبینه. درسته قاطعه. خب آقا قراره یه بازی انجام بدیم. اگر این بازی رو ببری که میتونی هم ببری، یعنی جوری نیست که ما یه طور چیده باشیم نتونی ببری، نه میتونی. اگر بتونی ببری 10 میلیون تومان میبری. اگرم باختی که باختی، اما نیست. حله؟ اون کارت شما هست. ببین 2 نفر قراره بازی انجام بدیم. نفر اول و نفر دوم. خب حالا نفر اول میتونه هر جا خواست یه کارت بذاره. تو کارت میذاره روی اون خونه. خب روی خونه، اون وسط نباید بذاره، مثلا اینجوری میشه. روی خونه میذاره. نفر دوم با توجه به کارت نفر اول یا قسمت چپ یا راستش رو، یعنی تو چپ راست میتونه اونجا فقط یه کارت. میگم اگه این مثلا نفر اول اینجا بذاره، نفر دوم فقط میتونه اینجا یا اینجا کارت بذاره، چپ یا راست. بعد دوباره نفر اول هر جا خواست کارت میذاره، نفر دوم چپ یا راست اون. تو خونه که کارت هست نمیتونی کارت بذاری و کسی که نتونه کارتی بذاره گیر کنه باخته. نفر اول پس هر جا دوست داشت میذاره هر وقت نوبتش شد. نفر دوم فقط چپ یا راست همون خونه‌ای که دفعه آخر نفر اول گذاشته. چه موضوع سختی. حالا تو دوست نفر اول چه نفر دوم؟ با انتخاب با تو. نفر اول هر جا خواست، نفر دوم فقط چپ یا راست. بذار یه دور بازی تو ذهنم برم. نه دیگه. نشد. نمیشه. خب خودت پیشنهادت چیه؟ کدوم ساده تر؟ نه نمیخوام هیچ تاثیر بزنم رو نتیجه. نمیخوای باعث کنی. خب ردیفه. من شروع میکنم. تو شروع میکنی؟ آره. اوکی. پس نفر اول پس هر جا دوست داری میتونی کارت بذاری. هر جا دوست داری. من اینجا تو نفر اول میشی؟ خب من چپ یا راست فقط میتونم. مثلا من اول بزنم. چپ یا راست یعنی این ور. این نکته بفهم. اونجایی که من گفتم که فقط چپ یا راست میتونم بذارم دیگه. میذارم چپ. من نمی‌تونم منو گیر بندازی دیگه. 10 میلیون وسطه. تو که چیزی قرار نیست به ما بدی ای بازی. خب حال میده یه دور دیگه بشه. یه دور دیگه خب داریم بازی می‌کنیم. دیگه فیلم نگیر پولم نده. حال میده. من فکر نمی‌کردم یکی خوشش بیاد از این بازی. خوشتون اومده. یه باختم من کاری کنم ولی خب بذارش. دقیقاً. راست نمیشه که منظرم چپ اونجا هر جا می‌زنیم چپ یا راست. اشتباه تو خونش بودم. بازم نشد. پس نمیتونیم حرکتی انجام بدیم. خب میدونین چرا داستان چیه؟ که چرا من بردم؟ یه استراتژی برد داره. نفر دوم استراتژی برد داره. شاید مثلا نفر اول به نظر میاد خب هر کار دوست داره میکنه، نفر دوم ممکنه گیر بیفته زودتر. ولی نه واقعا. میدونین چرا؟ ببین کن استراتژی بازی اینه که ما اینا رو دومینویی، یعنی من استراتژی بردش اینطوریه که دومینویی تو ذهنم در نظر میگیرم. نفر اول همیشه دومینوی جدیدی رو شروع میکنه، دومینویی که دست نخورده، حتی اون اول جدول خالیه دیگه. بعد من میرم دقیقاً پیر همون جفت اون دومینو رو پر میکنم. برای من همیشه یه خونه با همون چپ و راست، تو اگه اینجا بذاری میشه چپ من، میدونی، یا با راست. برای همین من همیشه یه خونه دارم پر کردم، ولی چون تعداد خونه‌ها محدوده میوازی. آره. 10 میلیون باختی. خوب بود بازیش، قشنگ بود. آره بازی باحالی بود، خوشم اومد. ایول. قربونت. فکر نکنید که همه نفر اول رو انتخاب میکنن. واقعا ممکن نفر دوم انتخاب کنن و واقعا ممکن شما ببازید و 10 میلیون بدین. خب حالا تو میتونی انتخاب کنی نفر اول باشه یا نفر دوم. شما نفر من نفر اول باشم. باش. من میذارم اینجا. چپ و راست دیگه. فقط چپ یا راستش میتونی بذاری. باش. خب وقتی که برای شما. لازم نیست فکر کنم بیشتر. زیاد نمیتونی فکر کنی ها. جدی. آره. خب چپ و راست من فقط من نمیتونم. نه من نفر اول میتونه هر جا خاص بذاره. خب میخوای از اول میخوای از اول هر طور دوست باشه برو. باشه. ولی میگم یه بار بازی میکنیم ها. آره. کی میبره؟ کسی که آخرین کارتو بزنه، نفر بعدی نتونه کارت بذاره.
وایسا فکر کنم تیز فکر کن یه وقت نداره. نه دیگه الگوریتم من اومدم ببرم. آره تو اومدی ببری. آره خب بریه باختی همون. چپ و راست میذارم. چپ و راسته. چپ یا راست. آها اینجا بشینم که چپ و راست نه دیگه گفتم چپ یا راست. ما شایان تو دلت مونده. حتی گفته بودم که میگیم. قبول دارم. بیا میگم توضیحات میدم. آره آفرین. هر دو تایی که می‌خواستی. آفرین دقیقاً جفت باید بشن درسته؟ باش. ببین اولش باید 2 دسته درست بکنیم. تو هر دسته یکی از اینا میذاری یکی از اونها. یعنی اینطوری باشه؟ خب همونا که میخوای مچن رو اینطوری میذاری. قبوله تا اینجاش؟ اوکی. تا اینجا ساده بود دیگه. بعد یکی از دستا رو برمی‌داری معکوس می‌کنی، ریورس می‌کنی، ترتیبش رو نکن. قبوله؟ الان دقیقاً برعکس اینه. می‌بینی؟ برعکس شد. خب حالا واسه اینکه منطقش رو ببینی اینا رو ما یه کار می‌کنیم که راحت بتونی ببینی چه اتفاقی. پس که اینا اینطوریه ترتیبش می‌شینی که ببینم چی میشه. آره ترتیبشون این شکلیه، اینم اون شکلیه. به صدرام اینجوری توضیح دادی؟ نه. یکم اونو سرسری‌تر توضیح خیلی دادم. واقعا. حل. خب ببین نگاه کن. پس چی بود؟ داستان 2 تا دسته داشتیم. قرار بود مثلا 4 تا کارت. آره. قرار بود 4 تا کارت برداشته بشه زیر. تو انتخاب می‌کردی چند تاش از این دسته، چند تاش از این دسته. الان مثلا همین الان بیا یه عدد بگو چند تاش از این دسته، چند تاش از این، مثلا چند 2 تا از این. 2 تا از این. نگاه کن از رو ور می‌داری. مثلا رو فرض کن اینو رو اون ته باشه. آره. اینو ور می‌داشتم گذاشتم اونجا. خب بعد اینا رو آره یکم بیاریم. بعد 2 تا دیگه. اینم دومیش. اینم اینطوری میرفت اینجا. درسته؟ خب الان چه اتفاقی افتاد؟ و 2 تاش هم باید از این باشه. درسته؟ درسته. چون جمعش باید بشه 4 دوباره یه دونه دیگه. و نگاه کن چه اتفاقی افتاد. ببین نگاه کن داستان چیه. نگاه کن. آره مچ نمیشن. ولی نگاه کن الانم برعکسن. میبینی 3 این بخشید 3 این 1 2 درسته؟ او فاصله این دوتا آفرین فاصله است. یعنی نگاه کن فاصله شون 4. الان میخوام شهودی بگم خیلی جزئیات نشه. الان این فاصلهش از سر اینجا یه دونه کارت، فاصله این تا سر اینجا 2 تا کارت، جمعش میشه 3. خب و همشون این خصوصیت رو دارن. این چیز این برای این فاصله بعد عددش مهم نیست. خلاصه چون مکملش رو اون میریم انگار 2 تا چیز داریم فاصله شون 4. من بهت میگم چند تا از این برم چند تا از اون مهم نیست. وقتی بگی این 1 این 3 به هر حال جمع میشن و به هم میرسن. من الان هر کاری بکنم تو بالاخره یکی از این جفتا اوکی داره. دقیقاً اصلا مهم نیست. مثلا تو میگی 0 الان با 2 تا کارت چرت میگفتی. درست. و همین الان مثلا 0 و 3 قرار 3 تا کارت کنن. 0 و 3 نگاه کن فاصله نگاه کن این چطوری به این سر کارت البته. نگاه کن چه اتفاقی میفته. این قرار مچ بشه با نگاه کن 1 2 3 رسید بهش. خب دوباره میرم من نگاه کن دوباره برعکسشن. الان مثلا با 2 تا کارت بریم این میشه. آره آفرین 1 و 1 اینو با هم مچ اگه 0 و 2 بریم این میشه. دقیقاً. ولی به هر حال یکیش من میگه 1 الان 1 رو بگو تو کدوم عوض کنم چه فرقی داره مچ میشن در اصل. حل راضی سیاست خراب کردم. جالب. قشنگ.